متارکه کردم. یه دونه بچه دارم. بدبختانه تو ایران خانم ها طلاق که میگیرن با یه چمدون لباس از خونش رو میرن بیرون. از خونه مرد میرن. یه همه چیمونو برای مرد. تا اینکه دوستم پیشنهاد داد یه سفر بیم دوبه یا سفر پرماجرای من به دبی فقط به یک دلیل بود. داستانی از این شهر که زیاد شنیده بودم. زنان روسپی ایرانی که محل کسب و کارشان اینجاست. دبی. شب به دبی رسیدم. با نگرانی‌های بسیار از جمله ممنوعیت پرداختن به سوژه‌ای که در ذهن داشتم و احتمال به خطر افتادن. دولت امارات متحده عربی ورود زنان زیر 30 سال مجرد به این کشور را با رد درخواست‌های ویزایشان مشکل کرده. اما دور زدن این قانون نه چندان علنی ظاهراً سخت نیست. در این شهر ایران را به تاجرانش می‌شناسند و به توریست‌هایش. توریست‌هایی که بسیاری از آنها در جستجوی چیزهایی می‌آیند که در ایران شدنی نیستند. این هتل به واسطه دیسکوی طبقه اولش برای بسیاری از ایرانی ها آشناست. آن را یک راننده تاکسی وقتی که فهمید ایرانی هستم معرفی کرد. در نگاه اول هتل رستوران و دیسکوی درجه دو دارد با مشتریانی از ملیت های مختلف. اما پس از چند لحظه این سلام برای توریست های ایرانی در دبی معنی خاصی دارد. به این تعبیر می شود که همزبانی آنجاست و این خود می شود سرآغاز ماجرا. به دبی از پنجره اتاق هتل من خوش اومدید. خیلی معذرت که نمیتونید منو ببینید. خب بازم از فیلم مردان ندارم. دیشب خیلی عجیب گذشت. حس کردن قصه‌ای بودش که سالها شنیده بودمش. مصاحبه کردن با کارگرای جنسی که از ایران میان دبی اصولاً کار آسونی نیست به دلایل کاملا واضح. ولی خب موفق شدم به شرط مخفی موندن هویت از یکیشون قول بگیرم که امروز و قبل از اینکه بره سر کار در واقع باش مصاحبه کنم تو یه ماشین اجاره‌ای که اونه هاش اون پایینه هتل. همه جور قشش هست به خدا. یکی هست مینی واقعا به خداشه بیاد اینجا یه همچین برنامه داشته. محدودیتی که تو ایران هست واقعا بهش فشار اومده، نمیتونه میخواد اینجا بهت آزادی داشته باشه و اینا. یکی مینی نه واقعا قربانی شده، یکی مینی نه اجباریه. من فکر کنم از اون دسته اجباریش باشم. بچه بزرگه دیگه، خواسته داره، اجاره خونه یه طرف. اونو بماند خیلی سختی رو کشیدم اینا میگم. تا اینکه دوستم پیشنهاد داد یه سفر بیم دوبه یا. البته خب خیلی برامون چیز کردم، تعریف و توصیف کردن و به قول در واقع سبز اول نشون دادن و اومدیم دیدیم نه اون خبرام نیست. اما خب بازم چجوری بگم، نهایت توهین، نهایت تحقیر، نهایت اون ماهیت و شخصیت زن زیر سوال رفتن اون لحظه است. اما ناچار بودم. اگه فقط خودم بودم اصلا مرا مهم نبود. به خاطر بچه میبینه میخواد، نمیدونه، نمیفهمه. اول برام خیلی بعید میمد. میگفتم که یعنی طرف میخواد چندر آز به این پول بده، چه انتظارات عجیب غریبی داره. اما میدیدم که یاد ایران میافتادم، یاد سختی ها و مشکلات میافتادم. میگفتم اینجا کسی نیست که ببینه، اما اونجا بدبختی و فلاکتم رو میبینم، پیش بچه‌م خورد میشم اینا. اما اینجا خورد شدنم و فقط خودم دارم میبینم. همه دید مرد هستن، یعنی تو خیابون در جا میرید هفتش تا ماشین هم عرب ها میستن پیشنهاد میدن اینا. اما در میترسه بره، میگیم به هر حال نهایتا ایرانی باشه بهتره، زبونش رو میفهمی به هر حال دیگه. بعد اما همه دیگه هستن، از جوونش گرفته ها به خدا تا اون مرد 7 سالش براش هم مهم نیست دختر 14 ساله یا زن 40 ساله. باز هم شب و همان هتل. در خیابان‌های خلوت آن ساعت شب هیاهوی بیرون این هتل بسیار به چشم می‌آید. مردانی که می‌خواهند بدون پرداخت پول ورودی در این دیسکوها مستقیم سر اصل مطلب بروند. مشتی نمونه خروار، یک مشتری.
مشتری‌های دیگر از ایران. یکدیگر را نمی‌شناختند، اما هدف مشترک هم صحبتشان کرده بود. این دو پسر ایرانی دختر هموطنی را در دیسکوی هتل نشان می‌کنند، با او به بیرون از هتل می‌آیند، اما با رئیسش مواجه می‌شوند. آها نه، دوازده با تو که برنامه. و چنین است که شب آغاز می‌شود. علی همدانی، BBC، دبی.